درود دوستان، با یک ویدیو دیگه از مجموعه ویدیوهایی که در پاسخ به سوالات شما در قسمت کامنت ها خدمتتون ارائه میشه در خدمتتون هستم. در این ویدیو قراره چند تا از سوالات مهم شما که در قسمت کامنت ها در چند وقت اخیر از من سوال کردید رو پاسخ بدم. این ویدیو رو تا انتها مشاهده کنید چون ممکنه یکی از سوالات هم برای شما پیش بیاد. خب اولین سوال اینه که میگه پژو 405 من وقتی کولر روشنه آمپر آب بالا میره تا حد جوش بالا میاد، آیا طبیعیه؟ نه خیر، طبیعی نیست. ببینید اولا که کولر گرفتن کمپرسور کولر بله فشار زیادی رو موتور میاره، ممکنه باعث بالا رفتن دما تا یه حدی بشه، اما به حدی که بخواد به جوش برسه یا دچار مشکل کنه در واقع موتور بیش از حد داغ باشه نباید اینجوری باشه و به احتمال زیاد پن دورتون کار نمیکنه یا گرفتگی رادیات وجود داره در این خودرو. همچنین ممکنه سویچ 3 مرحله‌ای درست کار نکنه و فنهای دورتون رو به موقع در زمان کولر گرفتن فعال نکنه. در برخی مواقع هم ترموستات گیر میکنه و دچار مشکل میشه این سیستم. پیشنهاد میکنم اولا فنها رو بررسی کنید، سویچ 3 مرحله‌ای کولر رو بررسی کنید و در انتها هم ترموستات رو بررسی کنید ببینید که گیر نکرده باشه یا جام نشده باشه. سوال بعدی که پرسیدم تیبا 2 دارم، صدای جیغ مانند از قسمت تصمیتام یا دینام میاد، مخصوصا صبح مشکل چیه؟ خب این صدا بیشتر به دلیل شل بودن تصمیم دینام هستش یا ممکنه بولبرینگ های پولی خراب شده باشه. زمانی که تصمیم دینام یا جنس اون دچار مشکل باشه یا پولی های اون بد بسته شده باشه یا خود تصمیم شل باشه، در هنگام صبح یا در واقع زمانی که شما ممکنه چراغ‌ها رو روشن کنید، ولتاژ زیادی میگیرید، چراغ‌ها رو روشن میکنید، سر پیچ هم فرمون رو میچرخونید، این صدای جیغ مانند به وجود میاد. چرا؟ چون زمانی که شما چراغ‌ها رو روشن میکنید نیاز به ولتاژ بیشتری هست، از دینام باید بیشتر شارژ کنید. زمانی که دینام بیشتر شارژ میکنه و چرخش تصمیم بیشتر میشه، این شل بودن خودش بیشتر میشه. صبح‌ها هم با استارت اولیه چون تصمیم خوش شده، از طرفی زمان استارت اولیه که باتری شارژیه لازم نداره، این دینام باید شارژیه سریع انجام بده و این تصمیم صدا در میاد. پیشنهاد میگم تصمیم رو سیو کنید، اگر جنس اون دچار مشکل هستش هم اونو عوض کنید. سوال بعدی این که صمد F7 من وقتی موتور گرمه استارت که میزنم باید چند لحظه نگه دارم تا روشن شه، چرا؟ خب ببینید در موتور F7 به جز ایراداتی که ممکنه تو خیلی از موتورها باشه مثل سنسور دمای آب یا سنسور موقعیت نیلنگ یا عمود دور موتور و یا خرابی پمپ بنزین یا برگشت بنزین به باک، ممکنه سنسور میکس پاپ هم دچار مشکل باشه. چون خودروی F7 دارای سیستم CVT هستش و موقعیت پاشش هر سوزن روی هر سیلندر و همچنین باز و بسته شدن سوپاپ ها در هر سیلندر و محفظه احتراق بستگی زیادی به سیستم CVT داره و سیستم CVT یک بخش اساسی از وظیفه اون رو سنسور میلسوپاپ انجام میده و یک بخش هم شیر اوسیدی. اگر سنسور میلسوپاپ ایراد داشته باشه، زمانی که استارت اولیه میزنید چند تا استارت باید بزنید تا اون در واقع پاشیش درست صورت بگیره و موتور روشن میشه. همچنین خب برگشت بنزین هم که برای همه موتورها هستش، بنزین باید پشت سوزن و آمادی استارت اولیه باشه. اگر این بنزین برگرده به واگ و این در ریل سوخت وجود نداشته باشه، ممکنه باعث بشه که خودرو با استارت روشن نشه. میگن که پراید دارم وقتی تو دنده عقب حرکت میکنم یه صدای تق از زیر ماشین میاد، از چیه؟ ببینید این صدا معمولا به دلیل سیبک ها یا دست موتور یا پای موتور هستش. زمانی که شما در دنده عقب میزنید موقعی حرکت موتور یک لرزشی داره که بیشتر به دلیل پای موتور هستش یا سیبک ها که اینا دچار خرابی میشن و باعث یک لرزش میشه و این صدای تق مانند به وجود میاد. البته دلیل دیگه مثل خرابی جلوبندی وجود داره، همچنین ممکنه سیستم تعلیق خودرو ایراد داشته باشه که اون هم باید بررسی بشه، اما بیشتر به دلیل پای موتور و در واقع سیبک ها هستش. خب
سوال بعدی میگه پژو پارس من گاهی ناگهان خاموش میشه، مخصوصا وقتی پام رو از روی گاز برمیدارم، علتش چیه؟ ببین نگفتن که این پژو پارس موتور جدید هستش، موتور تیو 5 هستش، XU7 هستش یا XUM. اما خاموش شدن ناگهانی معمولا خب به علت خرابی سوپر موتور یا سنسور دریچه گاز هستش. همچنین ما نمیدونیم که دریچه گاز این خودرو برقی یا سیمی، اگر میدونستیم میتونستیم دقیق‌تر جواب بدیم. اما اگر دریچه گاز سیمی هستش، استوپر موتور و سنسور دریچه گاز، از طرفی ممکنه هوا کشیدن از قسمت مانیفولد یا خروج هوا از مانیفولد باشه، مثلا جایی که سلنگ بوستر ترمز وارد میشه اگر خراب باشه، شما زمانی که استارت میزنید تمام هوای درون مانیفولد خارج میشه از اون قسمت و خلایی ایجاد نمیشه و همین باعث خاموش شدن خود میشه. در موتورهایی که دریچه گاز برقی هم هستش، کالیبراسیون دریچه گاز برقی باید صورت بگیره، از طرفی پمپ بنزین و سوزن‌ها هم باید بررسی بشن، شاید ایراد از اون قسمت ها باشه. همچنین سنسور مپ هم در دریچه گاز برقی این ایراد رو وجود میاره. خب سوال بعدی یه تیبا دارم، در حین حرکت انگار لحظه‌ای برق قطع و وصل میشه، ماشین کپ میکنه، چی رو بررسی کنم؟ ببین این قطع و وصل برق اغلب به دلیل بست‌های باطی ممکنه شل باشه، جعبه فیوز اصلی یا همون جعبه فیوز اصلا به طور کلی ممکن دچار مشکل باشه، رله ها به صورت منظم و صفر در جای خودشون نباشن، دچار لرزش باشن. همچنین به جز جعبه فیوزها، کابل منفی بدن هم این تاثیر رو روی خودرو میذاره. بنابراین همه رو توی یک قسمت هستش، باطی و بستش چک کنید، جعبه فیوز رو بررسی کنید ببینید لغی نداشته باشه فیوزها و رله ها. از طرف کابل اتصال بدنه رو چک کنید ببینید شل نباشه یا اصلا کابل اتصال بدنه سولفات نزده باشه. همچنین بستای باطی هم چک کنید وقتی ممکنه شل نباشه ولی سولفات شده باشه که واسه قطع و وصل جریان برق میشه. سوال بعدی میگن که خودروی جک S5 دارم، 3 روز درگیر این مشکل هستم، کیلس رو فشار میدم ماشین استارت نمیخوره. خب ببینید این یکی از اون ایراداتیه که بسیار مهم هستش. ببینید در خودروهایی که گیربکس اتوماتیک دارن و استارت باید حتما پدال ترمز رو فشار بدید تا استارت بخوره ماشین، عمده ترین دلیلش خرابی میکروسویچ پدال ترمز هستش. در زیر پدال ترمز یک میکروسویچ هستش که اگر اتصالات اون یا خود میکروسویچ خراب باشه باز میشه اصلا ایلس کار نکنه، حتی ماشین استارت اصلا نخوره. بیشترین دلیلش همون هستش و اون رو باید بررسی کنیم. البته من راجع به میکروسویچ پدال ترمز ویدیویی در کانال گذاشتم، لینکش این بالا میذارم، اون رو توصیه میکنم حتما ببینید. در همه خودروهای اتوماتیک این میکروسویچ نقش بسیار مهمی داره. پژو 206 تیپ 5 داره، بعضی وقتا کولر کار نمیکنه ولی فن میاد، کمپرسور سالمه، دلیلش چیه؟ خب اگر فن کار میکنه ولی کولر سرد نمیکنه یا نمیاد، به احتمال زیاد سنسور فشار گاز کولر یا سویچ 3 محلی خودرو دچار مشکل هستش. اون رو حتما باید بررسی کنید، تو این ویدیو توضیح دادم، حتما ببینید. ضمن اینکه بجز این ممکنه اصلا فشار گاز کولر پایین باشه و این باعث بشه که کمپرسور کار نکنه، کلاج نکنه، یا وقتی کلاج میکنه دائم در واقع فشار زیادی به اون وارد بشه و این مشکل پیش بیاد براش. پس حتما فشار گاز کولر و اون سویچ 3 محله یا بررسی کنید. جنا معمولی دارم وقتی چراغ‌ها روشنه نور داخل صفحه کیلومتر کم و زیاد میشه، چرا؟ ببینید این مشکل ممکنه به دلیل نوسان برق دینام باشه یا رگولاتور دینام خراب باشه یا ضعیف شده باشه. بعضی مواقع هم ضعیف بودن باتری یا شل بودن بست‌های باتری این مشکل رو به وجود میاره. به طور کلی اول باید خروجی ولتاژ دینام رو بررسی کنید ببینید به میزان دقیق و درست باتری رو شارژ میکنه یا نه. بعد از اون که اون رو چک کردید بسته‌های باتری و خود باتری هم بررسی کنید و در صورت نیاز باتری باید تعویض کنید. خب دوستان ممنونم که این ویدیو رو تا انتها مشاهده کردید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. در پایان ازتون میخوام که هر نظر یا سوالی دارید
در قسمت کامنت ها با من در میون بذارید تا در قسمت بعدی ویدیوی پرسش و پاسخ حتما به اون جواب بدم. از طرف یه نظرسنجی هم میخوام ازتون داشته باشم که نظرتون راجع به لایو چیه و اگر در واقع کامنت یا سوالی یا در واقع انتقاد دارید در این باره حتما به من بگید که سازنده تر بشه و همچنین اینکه لایک ویدیو فراموش نشه. موفق و مؤید و پیروز باشید.